خدایا دورت بگردم با دلار 80,000 تومانی با یه سری آدم نادون احمق که میان میشینن تو صدا و سیما میگه میوه نخور. کسی با میوه نخوردن نمرده که. گوشت نخور، کیلو 1,000,000 تومان پول گوشت رو نده. زمان قدیم ماست میخوردن با نون خالی، نون خوش میزدن تو آب میخوردن. میرسلیم برگشت گفت 206 و لنکروز مثل همن. ما بهش خندیدیم، ما مسخرش کردیم، جوک ساختیم، ولی بعد از یه مدت بلای سرمون آوردن که الان قیمت 206 با لنکروزش فرقی نداره. 800 میلیون تومان تا 1,100,000,000 باید پول 206 و 207 رو بدی. برمیگردید میگید آقا خونه ندارید، مستاجرید، نمیدونم فلانید، نمیتونید خونه بخرید، 1 متر زمین شده خدا 1,000,000 تومان. اشکال نداره، برو یه چادر بزن، با عشق زندگی تو درست کن. کدوم خری میاد با چادر با تو زندگی کنه آخه؟ آقازاده خود تو، عزیز دردونه تو، اونم مشکلاتی که ما جوونا داریم و داره؟ یا تو فکر اینه که شب تو کدوم یکی از ویلاهای ددی جونش مهمونیشو بگیره؟ یا تو فکر اینه که کدوم یکی از ماشینای آخرین مدلی که شما پلاگ ملی وارد کردی واسهشو سوار شه که شب بره دور کنه؟ یا تو فکر اینه که کدوم یکی از کشورهایی که تا حالا نرفته ددی جون بفرستش بره اشغال کنه، که بره بشینه توی کشور دیگه دیرینگشو بزنه، بعد به ریش ما ایرانی‌ها که اینجا نشستیم داریم بدبختی و دلار 80,000 تومانی رو تحمل می‌کنیم بخنده؟ قربونت برم خدا، من با اینا همه باید بشینم تازه شوک‌گذاری هم کنم؟ شوک‌گذاری چی رو بکنم؟ چیزی گذاشتید واسه شوک‌گذاری؟